تو طول تاریخ همیشه مردم پیروز شدن. هرگز دیکتاتوری دوام نیاورد. اگه حکومت دینی چرا نوکر چینی؟ چرا اما میکنی باج به دشمنت میدی؟ چرا تناب داره تو مدام منتقد میدی؟ Many fear the ruthless republic will hand Toomaj and others the harshest of sentences to make them an example to those who dare to dissent. The underground rapper has been a rebel for years, fighting repression through his politically charged lyrics, speaking out against corruption, poverty and impunity. He was briefly arrested last year, but this time is different. The regime struggling to contain the national uprising is unleashing all its brutal tactics. Many protesters accused of waging war against God and corruption on earth, facing the death penalty. Toomaj's mother was a political prisoner. She has passed away a long time ago. If my sister was still alive, she would have become Toomaj's voice. A voice they've tried to silence, now louder and more powerful than ever. ما به دنیا اومدیم زندگی کنیم، بخندیم، لذت ببریم. دنیای قشنگی رو بسازیم، با هم دیگه زندگی خوبی رو داشته باشیم، یک کشور خوب داشته باشیم، بتونیم به ملت‌های دیگه هم کمک کنیم. آرزوی من که اینه. ما منتظر کمک دولت‌های خارجی نیستیم، ما همدیگه رو داریم. ما نیاز داریم به اتحاد، ما نیاز داریم به همبستگی، ما نیاز داریم همدیگه رو دوست داشته باشیم. چه ایرادی داره؟ اون تفکرش یه چیز دیگه است. چه ایرادی داره؟ این تفاوت هاست که دنیا رو زیبا میکنه. خون سیاوشم کمان آرشم پروازیم که پر زد رفت. تابش ناگریز نورم رویش ناگزیر بذرم. ریشه دارم استوارم من درخت امید وطن. بچه کارم گمنامم پینه دست رویام. فصل اتحاد گردانم خون ندام سلطانم. خشکی قلب یه دریا چنبال بریده پروازم. سینی صورت سربازم تیره تو سینه اهوازم. فقر بلوچم کول بر کردم زبان مادری عربم ترکم. من پسر ایرانم بختیاریم نماد جرأت. قهر خدا من ترس شما قاضی وطن عدل انتقام. برزخ خودم وحشت شما سرباز حقم مرگ افتخار. من خروشه ی خشمم غیظم ریزش ی صدم سیلم. از درون یه رنگم طفلم لطیف مثل مرگم شعرم. ایول بشکن قانون نداریم قول میدم خوابی رو آروم نذاریم. قول میدم کمتر تا اون نباشیم متحد میشیم و با تون فراریم. بده به من بده ایران مال منه بده به من. بده این خاک مال منه بده به من. بده ایران شده همش بده که من خودم میسازمش.